چیکار میکنی؟ والا با این چشم دارم کتاب میخونم، با اون یکی چشم هم دیگه کم کم دارم میام بخوابم. حالا من داستان دارم. این چشم امروز زودتر بیدار شد رفت دنبال یه سری کارای شکار و اینا، ولی با این چشم تا ظهر خواب بودم. حالا دیگه شب نمیخوابه. خب برای این چشت قرص خواب بخور. خب اون نخوره. نه دیگه سرتو کج کن بره تو اون چشت. میگم راستی بیا تو آفتاب نرفته یکم بپرستیمش. امروز که پرستیمیم بیا این تایشم بپرستیم تموم شه. اصلا ما چرا آفتاب پرستیم؟ حالا همه حیونا دارن هر غلطی میخوان میکنن، یهو ما این وسط دین داریم. خب میخوای یه چیز دیگه پرست باشین؟ چی مثلا؟ نمیدونم، مثلا نجات پرست. حالا این همه چیز بود. حالا پیشنهاد کیبوردم بود، منم دیگه رد نکردم. راستی امروز با مارمولک دوباره دعوام شد. چرا باز؟ میگه از وقتی با تو دوست شدم هر روز داری رنگ عوض میکنی. خودش رنگ ثابته؟ آره بابا کار ترکه. برای درس اومده اینجا. چه میدونم والا. ستینگ چیزی هم ندارین دیاکتیوش کنین. راستی برای مهمونی فردا چه رنگی بپوشین؟ والا فرقی نداره، هر رنگی بپوشیم ریده میشه توش. آره مهمونی هم رو درخت، هر رنگی بریم قهوه‌ای در میاد. آره بابا عروسی قبلی که داماد منو به جای عروس برد خونه. ای بابا زود فهمیدید دیگه. والا اونقدرام زود نه. ولش کن بگذارین، خدا ازش نگذره. این سمندر رو، آره این حیوان داخلیه. در به عقب باز است. خودم میدونم بابا، دارم میرینم.